هی! هی! چی شده؟ به چی زل زدی؟ حمزه چی شد داداش؟ به کی زل زده بودی؟ حمزه. ها؟ حمزه. بیا اینجا. حمزه. حسابت میرسم. حمزه حوض. چی کار میکنی حمزه؟ کسات. حسابت بیا میرسم. اینجا بیا اینجا. سه ساعتی که به هنوز زل زده بود. خب خب چی؟ اگه شما به جای من میدیدی که به هنوز زل زده چی کار میکردی؟ من به هنو اعتماد میکردم.